بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین و صلی الله علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. قطعا همه ما این امید و آرزو رو داریم که اضافه بر اعمال خیری که در دنیا انجام دادیم و ثوابشون رو انشاءالله الله متعال به ما خواهد داد، بعد از مرگ ما هم اعمالی رو داشته باشیم که همچنان با وجود این که ما نیستیم اعمال به حساب ما برود و اعمال نیک ما و حسنات ما اضافه بگردد. در یک حدیثی رسول الله صلی الله علیه و سلم این موارد را برای ما بیان فرمودند. ایشون فرمودند که چه اعمالی را ما در دنیا انجام بدهیم تا این که بعد از مرگ ما همچنان و همواره ثواب برای ما نوشته بشود و این اعمال نیک ما هیچگاه منقطع نشوند و پایانی رو نداشته باشند. رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیثی که ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت کرده و در صحیح مسلم هست، ایشان می‌فرمایند اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاثه. هرگاه و وقتی که انسان میمیرد با مردن انسان اعمالش قطع می شوند. ثوابی رو که کسب می کرده، اعمال خیلی رو که انجام می داده به پایان می رسند الا من ثلاثه، مگر در سه مورد هستند که بعد از مرگ انسان همچنان به عنوان عمل خیر و کار نیک برای انسان نوشته می شوند. این سه مورد را رسول الله صلی الله علیه و سلم این گونه بیان فرمودند: الا من صدقه جاریه، به استثنای صدقه جاریه. کسی صدقه جاریه رو انجام داده، مسجدی رو بنا کرده، مدرسه‌ای رو ساخته، پولی رو یک جایی ساخته، بیمارستانی رو بنا کرده، چاهی رو یک جایی حفظ کرده، صدقه جاریه و عمل خیری که بعد از او هم انسان‌های مسلمان از اون استفاده می‌کنند. ثواب چنین عملی ماندگار خواهد بود، حتی بعد از مرگ هم به انسان میرسد. او علم ینتفع به، یا علمی که دیگران بعد از مرگ شما از آن استفاده میکنند. کتابی را نوشتید، کتابی را چاپ کردید، یا کتابی را خریدید وقف کردید، قرآنی را خریدید در مسجدی گذاشتید و وقف کردید، یک جزوه‌ای را، یک مطلبی را از نوشتید و پخشش کردید. تمام این موارد بعد از مرگ شما تا زمانی که انسان مسلمان اینها را میخواند و از آن استفاده میکند ثوابش به شما خواهد رسید. و آخرین مورد او ولد صالح یدعو له، یا فرزند نیکوکاری که برای پدر و مادرش دعای خیر بکند. اینها سه موردی هستند که انسان باید همیشه حریص باشد که این موارد را حتما باید داشته باشد. صدقه جاریه از خودش به جا بگذارد، علمی را از خودش به جا بگذارد، فرزند صالح و نیکوکاری را تربیت بکند و بعد از خودش به جا بگذارد که اینها همیشه و همیشه بعد از مرگ من و شما هم به سراغ من و شما خواهند آمد و ثواب این اعمال به من و شما اضافه خواهد شد و هیچگاه اعمال صالحه من و شما قطع نمی شود. به امید این که الله متعال به همه من و شما این توفیق را بدهد که اعمال صالحه من روز از روز گذشته بیشتر باشد و این اعمال صالحه و صدقات جاریه و اعمال ماندگار را هم انشاءالله انجام بدهیم تا این که بعد از مرگ ما همچنان هم این ثواب به میزان اعمال ما افزوده بشود. تا برنامه دیگر شما را به الله متعال می سپارم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.